احتیاج نداره. خودت زور حساب خودت باید بگیری هر کاری تو فقط من 60 تومن دست من چی میخوای؟ بیا برات یه چیزی دیگه بگیرم. بیا یک سال سپردش نهید دیراشکی تازه، آب معدنی تعلق کنن، آب میوه،
آره شلوار یه دونه بابا از اینجا حالا 60 تومن پول اینجا جورابم نیست معدنی سرد و خنک آب میوه پیراشکی